سلام به شما، امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز میخوایم با همدیگه ضلع شرقی گنبدخونه رو ببینیم، دهانه های A4، B2 و A5. اول از دهانه A4 شروع میکنیم. در طرفین این دهانه این نقش رو داریم که وقتی ترسیم میشه این. مشابهش رو جاهای دیگه توی گنبدخونه داریم، نقشایی که طرح لوزی برای ما میندازه، لوزی‌های تکرار شونده. ولی اینا با همدیگه یه تفاوتایی داره که حالا بعداً همش رو کنار هم میذارم تا بتونیم بهتر با همدیگه مقایسه داشته باشیم. قسمت بالا داخل این قوس این نقش رو داریم که این نقش رو ما قبلا یه جای دیگه هم داشتیم توی دهانه A2. چون تکراریه دیگه خیلی در موردش صحبت نمی کنم. قسمت بالاترش توی لچکی این نقش رو داریم که اینم تکراریه. توی دهانه قبلی دهانه A3 تو موقعیت مشابهش این نقش رو داشتیم. میریم سراغ دهانه بعدی، دهانه B2. دهانه B2 در طرفینش این دیوار و این دیوار یه همچین نقشی داریم که وقتی ترسیم میشه این. الان چیزی که اینجا من ترسیم کردم دقیقاً همین کادری هست که روی این دیوار قرار گرفته. و البته یه نکته ای داره، نقشی که روی این دیوار قرار میگیره با نقشی که روی دیوار روبروش قرار میگیره میرور هم دیگه هستن. و این خیلی جالبه که این نقش رو تونستن دقیقاً به صورت میرور روبروی همدیگه با موقعیت مشابه اجرا بکنن. این نقش خیلی قشنگیه، به خاطر اینکه ما قشنگیشو بیشتر ببینیم من به صورت گسترده هم ترسیمش کردم که بیشتر از این کادر بتونیم ببینیمش. میشه این نقش همون جوری که میبینید با این 5 سایز آجر اجرا شده که توی ویدیوی قبلی در مورد تناسباتش صحبت کردیم. موتیفی که تکرار میشه این طرح خاکستری هست که میبینین چجوری تکرار میشه، کنار هم قرار میگیره و این نقش رو ایجاد میکنه. یکی از قشنگترین نقشاییه که توی این گنبدخونه وجود داره و اینم مشابه نمونه‌های قبلی به این شکل فقط و فقط همینجا اجرا شده، یعنی تکراری جای دیگه نداریمش. خب میایم قسمت بالاتر زیر قوس. اگه زیر قوس بیستیم و بالا رو دقیقاً نگاه کنیم یه همچین منظره میبینیم و وقتی این نقش ترسیم میشه این. این هم نقش خیلی جالبی هست، با همون 5 تا تیپ آجری که قبلا داشتیم اجرا شده. موتیفی که تکرار میشه در واقع یه فرمی شبیه اس هست، منتها نحوه اجرای این خیلی جالب هست. حالا براتون توضیح میدم. ببینید این طرح کاملش هست، یعنی اینجایی که الان موسمن نشون میده این قسمت میشه پای قوس، پای شروع این طرح. اینجایی که این خط هست میشه تیزه قوس که حالا روی این عکس هم بخوایم نشون بدیم میشه اینجا و این طرف هم میشه اینجا. این نقش به این شکل اجرا شده که همون موتیف اس رو اگر در نظر بگیریم این اس همینجور داره تکرار میشه توی این قسمت وسط و ادامه پیدا میکنه. توی این قسمت بالا اینجا ما اس رو داریم. وقتی به تیزه میرسه نقش میرور میشه، اسش برعکس میشه. باز قسمت پایین اس برعکس رو داریم، به تیزه که میرسه دوباره اس میرور میشه. بنابراین یه نقشیه که در طرفین قوس بعضی قسمتاش به صورت ممتد و ادامه دار هست ولی بعضی قسمتاش به صورت میرور هست. اما خب اون نکته‌ای که خیلی جالبه اینه که وقتی که به تیزه میرسه نقش قطع نمیشه و ما میدونیم این نقشی هست که با مقیاس آجر طراحی و اجرا شده، یعنی از به این تیزه که میرسه در حد 5 سانت هم خطا نداره. ما میبینیم توی نقش هیچ انقطاعی اتفاق نمیفته و معمولا اینطوری هست که وقتی که ما یه قوسی بخوایم داشته باشیم از پایین قوس از طرفین اینا شروع میکنه همزمان از طرفین میاد بالا و از طرفین که اومد بالا توی تیزه همزمان به هم میرسه.
اگر این نقش به همین ترتیب همراه با این تویزه باربر ما ساخته شده باشه، واقعا محاسبه خیلی پیچیده‌ای داشته که از طرفین وقتی ساخته میشه و میاد بالا، زمانی که به این تیزه میرسه هیچ انقطاعی توی نقش ایجاد نمیشه. یا اینکه نه، تعویضه به صورت باربر ساخته شده، این نقش به صورت تزئینی بهش متصل شده و اومده از تیزه اجرا شده و به سمت طرفین رفته، که خب اینو خیلی ما مطمئن نیستیم که به چه طریقی این آجرچینی الان اجرا شده. برای اینکه مطمئن بشیم لازم هست که چند تا از این آجرها رو در واقع در بیاریم و ببینیم آیا این آجرها ریشه دارن، آیا با اون سازه اصلی درگیر هستن یا نه به صورت تزئینی بهش متصل شدن. ولی به هر حال نتیجه نهایی بسیار پرفکت، بدون نقص و از نظر گرافیکی بسیار زیبا اجرا شده. خب قسمت بالاتر توی این لچکی این نقش هست که وقتی ترسیم بشه میشه این قسمت هایی که هج خورده گچبری هست. کلا توی این نقش از این دو سایز آجر استفاده شده. مشابه این نقش رو جاهای دیگه قبلا داشتیم، ولی اینا همش با هم تفاوت‌های ریزی داره که باعث میشه هر نقشی برای خودش منحصر به فرد باشه. دهانه بعدی A5، داخل دهانه توی این دیوار و روی دیوارهای طرفین و زیر قوس، اینا همه این نقش اجرا شده. این نقش رو قبلا هم داشتیم توی دهانه A1 که دیگه چون تکراریه در موردش صحبت نمی کنیم. با همین سه تیپ آجر هم اجرا شده. قسمت بالا توی این قوس این نقش گره رو داریم. آجرهایی که اینجا استفاده شده به این فرم هست. 2 تا خط به صورت شیار روی آجر انداخته شده، یعنی به نظر میرسه که 4 تا آجر کنار هم قرار گرفته، ولی اینا هر کدومش یه قطعه است که فقط 2 تا خط روش افتاده. قسمتایی که هج خورده هم گچبری هست که البته خود این گچبری ها خیلی مفصله و واقعا یه کار خیلی مجزایی نیاز داره که گچبری ها برداشت و ترسیم بشن. حالا به خاطر اینکه خیلی زمان بر بود، من بعضی از این گشبری ها رو تونستم برداشت بکنم و ترسیم کنم، بعضیاشو دیگه واقعا فرصت نشد. قسمت بالا لچکی این نقش رو داریم، با این دو شکل و سایز آجر اجرا شده. این آجرهای لوزی رو قبلا داشتیم، چند تا نقش دیگه ازش داشتیم که توی ویدیوهای قبلی نشون دادیم، ولی این لوزی با اون لوزی ها تفاوت میکنه. این لوزی برای اینکه اینجا بتونه این 6 ضلعی رو شکل بده، زوایای داخلی 60 و 120 درجه هست که با زوایای اون لوزی قبلی که جای دیگه استفاده شده بود متفاوته. خب امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. لطفاً پیج من رو سابسکرایب کنید و به دوستاتون معرفی بکنید.